تو دنیای پرمشغله امروز نظم‌دهی به خونه و رهایی از انبوه وسایل غیر ضروری به دغدغه مشترک برای بسیاری از افراد تبدیل شده. روش‌های مختلفی برای انجام این کار ارائه میشه که هر کدوم مزایا و معایب خودشونو دارن. یکی از این روش‌هایی که تو ایران هم طرفدار پیدا کرده روش کنماریه. توی ویدیو امروز می‌خوایم در مورد این روش با هم دیگه صحبت کنیم. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربین برای شما درست کردیم. کسی که این روش نظم‌دهی رو ابداع کرده اسمش ماری کوندوه، یه خانم ژاپنی که از کودکی به مرتب کردن وسایل علاقه داشته. فلسفه اصلی خانم ماری بر اساس نگهداری از وسایلیه که برای ما شادی به وجود میارن. هر شیئی که حس شادی رو توی ما به وجود بیارن توی خونمون نگه میداریم، حتی اگه از نظر دیگرون چیز بیخودی باشه. ایشون معتقده که باید از روش درست نظم رو به خونمون بیاریم. اگر یاد نگرفته باشیم نمیتونیم خونمون رو همیشه منظم نگه داریم. خونه رو مرتب میکنیم و در زمان کوتاهی به شکل اول برمیگرده. این برای اینه که به روش درستی کار نکردیم. این روش توی دنیا خیلی معروف شده و حتی یه مجموعه تلویزیونی توی شبکه نتفلیکس ازش درست کردن. پیشنهاد ایشون یه بار نظم‌دهی کلی هستش که بعداً در موردش صحبت میکنیم. با تیکه تیکه منظم کردن خیلی موافق نیستن. مثلا اینکه روزی یک کشو یا یه اتاق رو منظم کنیم به نظر ایشون مفید و موندگار نیست و رسیدگی در بلند مدت رو پیشنهاد نمیکنه. پیشنهاد ایشون اینه که یک بار برای تک تک لوازم تصمیم بگیریم و کاملاً بهشون نظم بدیم. اینطوری با تلاش کم میتونیم اون نظم رو نگه داریم. ایشون متوجه شدن آدمایی که از بی‌نظمی شکایت میکنن 3 گروهن. گروه اول نمیتونم دور بندازم، دسته دوم نمیتونم سر جا بذارم و دسته سوم ترکیبی از هر دو دسته اول و دوم. خانم ماری معتقده که روش پیشنهادیش برای همه مفیده و لازم نیست روش‌های مختلف برای آدمای مختلف باشه. بعضی از متخصصین نظم‌دهی با نظر ایشون مخالفن. خانم ماری برای نظم‌دهی دسته‌بندی خاصی رو پیشنهاد میده. اول از همه لباس‌ها، چون که راحت هستن. رمز کار خانم ماری اینه که مثلا تمام تیشرت‌ها رو از تمام کشوها و کمدها بیرون میریزه و همه رو به صورت کپی روی تخت یا زمین قرار میده. اونها رو دونه دونه دست میگیره و اگه لازمه میپوشه و از خودش میپرسه آیا این تیشرت باعث شادی من میشه؟ اگه آره در قسمت چیزهایی که میخواد نگه میداره و اون رو قرار میده و اگه نه در قسمت چیزهایی که نگه نمیداره اونها رو میذاره. تیشرت هایی که تموم شدن مثلا به سراغ شلوارها میره و همین کار رو با تمام شلوارها میکنه. با تک تک لباسها طبق لیست همین کار رو انجام میده. همینطور کیف ها و کفش ها. وقتی که همه تموم شدن شروع به تا کردن و چیدن در جای خودشون میکنه. خانم ماری روش پیشنهادیش برای چیدمان روش چیدمان عمودی هستش. به جای چیدمان افقی اون رو پیشنهاد میکنه، چون میگه اینجوری تمام قطعات دیده میشن و پیدا کردنشون راحت تره و اگر یک لباس رو برداریم بقیه لباس ها به هم نمیریزه. آخر از لباس‌ها تشکر میکنه برای این مدتی که بهش سرویس دادن و ازشون استفاده کرده. شاید به نظر ما خنده‌دار برسه، ولی تو جهانبینی ژاپنی به نام شینتو توجه به اشیا تا این حد طبیعیه. مرحله بعدی کتاب‌ها هستن. خانم ماری توی کتابش میگه که لازمه تمام کتاب‌ها رو از کتابخونه بیرون بیاریم. معتقده که اگر کتاب‌ها در جای خودشون باشن تشخیص این که اونها رو می‌خوایم یا نه ممکن نیست. توضیح میده که وقتی به خانمی که مشتریش بوده گفته تمام کتابخونه رو روی زمین خالی کنه خیلی تعجب کرده، ولی معتقده که این کار ضروریه. نکنید تمام کتاب‌ها از همه جای خونه باید یک جا جمع بشن. بعد مثل لباس‌ها کار رو شروع میکنه. تک تک کتاب‌ها رو دست میگیره و در مورد اونایی که برای شادی میارن تصمیم میگیره که نگه داره یا نه. و باز هم پروسه تشکر از کتاب‌هایی که قراره از خونه خارج بشن رو به عمل میاره. مرحله بعد تمام چیزهای کاغذی هستن، از جمله مدارک، نامه‌ها، کارت‌ها، بروشورها و رسیدها. همه رو از تمام جاهای خونه جمع میکنه و تمام مراحل رو براشون انجام میده. دسته‌بندی 4 لیست چیزهای دیگه‌ایه که توی این مرحله باید به سراغشون بریم که از این قراره که حالا من از روی کاغذ براتون میخونم. CD ها، DVD ها و بازی ها، لوازم آرایش و لوازم مراقبت از پوست و مو، شوینده ها، لوازم الکترونیکی، لوازم آشپزخانه، مواد غذایی، لوازم دکوری، اسباب بازی ها، داروها و ویتامین ها، ملافه ها و حوله ها، لوازم خیاطی، ابزارالات، میز، مبل، تخت و غیره.
آخر از همه یادگاری ها هستن که شامل این دسته بندی میشن که باز من از روی کاغذ براتون میخونم. آلبوم ها و عکس ها، دفترهای خاطرات، کارت پستال ها، یادگاری های خریداری شده در سفرها، یادگاری هایی که از گذشتگان بهمون رسیدن، یادگاری هایی مثل لوازم بچه ها و لوازم مربوط به مراسم خاص مثل عروسی. تصمیم گیری در مورد یادگاری ها سخته و احساساتمون بیشتر درگیر میشه، ممکنه کارمون بیشتر طول بکشه، برای همین میذاریمشون برای آخر و تمام مراحل رو براش انجام میدیم. نکات مهمی که توی این روش باید بهشون دقت کنید رو با هم دیگه مرور میکنیم. تمام چیزهای از یک جنس رو از تمام خونه یک جا جمع میکنیم. مثلا اگر توی آشپزخونه بشقاب دارید و توی بوفه هم بشقاب دارید، بشقاب‌های هر دو رو یک جا جمع میکنیم. یا اگه نوبت کاغذ هاست، هرچی کاغذ توی همه جای خونه است رو یک جا جمع میکنیم. خانم کندو میگه هر جعبه‌ای توی خونه میتونه مفید باشه و قابل استفاده. مثلا با جعبه‌های معمولی کشو رو قسمت بندی میکنه. چیدمان عمودی خیلی بهتر از آویزون کردن و چیدمان افقی هستش و کمتر هم جا میگیره. هر چیزی که باعث شادی میشه توی خونمون میمونه. تمرکزمون روی چیزهایی که میخوایم نگه داریم، یعنی چیزهایی که باعث شادی مونه. برای همین بعد از پایان کارمون تنها چیزایی توی خونمون موندگار میشن که باعث شادی ما هستن و در نتیجه روحیمون بهتر میشه و احساس سبکی و شادی میکنیم. تمام چیزهایی که باعث یادآوری خاطرات بد میشن و یا لباسهایی که بهمون حس بدی میدن از خونمون خارج شدن. قبل از اینکه نظم به خونمون بیاد، اوضاع خیلی بد میشه. ریخت و پاش زیاد میتونه باعث ناراحتیمون بشه، اما باید به انتهای کار فکر کنیم، بدونیم که بعد از مدتی کار کردن اوضاع درست میشه. تمام اشیاء همسان باید کنار هم قرار بگیرن و بعد از استفاده به جای خودشون برگردونده بشن. حالا اشکالاتی که به نظر من این روش داره چیه؟ اگر کشو عمیق باشه، چیدمان عمودی براش مناسب نیست. چیدمان عمودی برای کشوهایی که عمیق نیستن کاربرد داره. اگه کشو عمیق باشه، با چیدمان عمودی فضای زیادی رو از دست میدیم. برای کسی که کار و مشغله زیاد و وقت کمی داره، اینکه یک مرتبه یک کوه از وسیله درست کنه و بهش برسه میتونه سخت و گاهی غیر ممکن باشه. توجه به این که یک وسیله برای ما شادی میاره ممکنه باعث بشه ما تعداد بسیار زیادی وسیله رو به بهانه شاد کردن نگه داریم. در نهایت این روش به تعداد زیادی آدم در کل دنیا کمک کرده که زندگیشون رو سر و سامون بدن. شما هم اگر تصمیم دارید رسیدگی اساسی به خونه و زندگیتون بکنید، این روش میتونه بسیار کمک کننده باشه. شما حاضرین که با این روش به خونتون نظم بدین؟ برای ما تو کامنت ها بنویسین. من از طرف خودم و دوستم آلاله بابت اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید ازتون تشکر میکنم. اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین.